قاعده 169 چی است؟ درباره وقایع از دوزخ الله بر ما چی گفته؟ الله متعال بر ما و شما مؤمنان میگه که یا ایها الذین آمنوا، ای مؤمنان، قو انفسکم و اهلیکم نارا، شما خود و خانوادهتان، فامیلتان از آتش دوزخ نگاه کنین. پس اینجا انسان باید وقتی که خود از دوزخ وقایه میکنه، باید اعضای خانواده خود هم از آتش دوزخ وقایه کنه. در فکر مادر خود باشه، پدر خود باشه، دختر و پسر خود باشه، اولادای خود باشه، خواهر خود باشه، خانم خود باشه. پس امر الله هست، امر است بالا انسان که ایره باید از آتش دوزخ نگاه کنه. و می خاطر است که مردهایی که اینمی حکم الله را قبول نمیکنه، به خاطر که خواهر خود یا مادر خود یا دختر خود یا همسر خود دعوت نکرده، اونا وقتی که به دوزخ برن اونا به الله شکایت میکنن و این مرد هم به خاطر شکستاندن امی امر الله این مردم به دوزخ میره. چرا گفته که قو انفسکم و اهلیکم؟ برای اونا هم خودت خوب میده صف اول مسجد میشینی، بر خانمت تلویزیون چالان کردی، بر دخترای فیلم ماندی و قرار فیلم سر میکنن. آجی صاحب خودش در صف اول مسجد است، خانمش که از دختراش کشتی کج سل میکنه. فهمیدی؟ یعنی در حالی که الله میگه قو انفسکم و اهلیکم نارا، از او تو آتشی که وقودها الناس والحجاره، هیزم از او درگرانش چی است؟ آتش های دنیا را تیل خوبامتو بلنگست میکنن، پترول پدیده. آتش دوزخ که است، پترولش چی است؟ انسان های دوزخی و سنگ هایی که بتها را ساخته. او را که میپرته مثل که یک دفعه مثل که آتش کمی چی را پرتی نی، یک جای آتش خوب در گرفته، شما یک دفعه یک گلاس تیل پترول پرتی نی، در یک دفعه می آتش را قرط میکنه، نمیتون بانگ است درش میده. این حال فکر کنین پترول آتش دوزخ چی است؟ ناس و الحجاره علیها، موظفین دوزخ کی هستن؟ میگه ملائکت غلاظ، ملائکای بسیار غلیظ هستن، الله حفظ بکن. شدادن، غلیظ هستند، قلبای سخت دارن، شدادن سخت. لا یعصون الله ما امرهم، الله که برشان گفت که تکت تککو نافرمانی الله را نمیکنه. لا یعصون الله ما امرهم و یفعلون ما یؤمرون، آنچه که امر میشن انجام میدن. الله میگه از آتش دوزخ خودتانه، انفسکم، اهلتان کی است؟ و اهلیکم، خانمت است، دخترت است، پسرت است، خواهرت است، مادرت است. سیستم در توی که خبر میشه میگه کاکا شیردل و فامیل محترمشون با ننه خودم میبره و ننه کلان خودم کش کرده، چادر که گاچ پوشانده و دخترای خودم گرفته و سرخی سفیده کرده و بچه های خودم صاحب پوشانده. این ایماره که خانواده تستی چیه؟ اهلت است. میگه خیلی در توی خود ننه تا کش میکری، در جنت کشش کن. فهمیدی؟ یعنی بسیاری کساست در قصه مادر خود نیست و کارهای دوزخی ها را میکنه. این به تفاوت است. قو انفسکم و اهلیکم نارا وقودها الناس والحجاره، لکن با زبان شیرین. ما و شما تو هستیم که یا دعوت نمیکنیم یا اگه دعوت کردیم باز قطع صوته دعوت کنیم. دوش حکم الله را شکستاندن است. فهمیدی؟ یعنی الله میگه کسی که دعوت نمیکنه هم گناهگار است و کسی که با خشونت دعوت میکنه این هم گناهگار است. چرا الله میگه ادعو الی سبیل ربک بالحکمه. حکمت چی است؟ به طریقه رسول الله صلی الله علیه و سلم. فهمیدی؟ یعنی مطابق سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم مردم چی کنین؟ دعوت کنین. مثلا پیغمبرها چه قسم دعوت میکردن؟ پیش فرعون که میرفت الله برشان گفت که اذهبا الی فرعون انه طغى فقولا فی داره. یعنی که وقتی که پیش فرعون رسید فی بر ترتیب و تعقیب است، نه که می رسیدی فقولا له قولا لینا، بر چی بگین؟ سخنان نه. چه فرعون چی خبیث انسان بود، نه دعوای الوهیت کرد. الله میگه بر چی که بزنین؟ نه بزنین.
حالا شما کسین یگان تا برای ما که دعوت میکنه پیشانیش 1111 است. من برادر از فرعون کده من بد نیستم، از موسی و هارون کده تو رتبه بلند نیست. آدم واره گپ بزنه چرا دم میزنی؟ بگو والا صاحب این اینترست جزاک الله خیر. پس باید دعوت بکنی و دعوت به طریق پیغمبرها بکنی.